امشب در 24 ابراز نگرانی تازه آژانس از فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی. رافائل گروسی میگه ایران همکاری با آژانس رو قطع کرده و از سرنوشت ذخایر اورانیوم با غنای بالا اطلاعی نمیده. انتقاد مهدی کروبی از حاکمیت و پیشنهاد مذاکره مستقیم با آمریکا. رهبر اعتراضات 88 میگه مردم انقلاب نکردن که برده روحانیون بشن. وزیر علوم اسرائیل میگه این کشور مثل مردم ایران از شاهزاده رضا پهلوی حمایت میکنه. تاکید گیلا گملیل برای از سرگیری روابط با ایران بعد از سقوط جمهوری اسلامی. و واکنش 2 سازمان حقوق بشری به بازداشت بیش از 20,000 نفر بعد از جنگ 12 روزه. عفو بین‌الملل و دیدبان حقوق بشر از جامعه بین‌المللی خواستند جمهوری اسلامی رو پاسخگو کنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هشدار داده مذاکرات این نهاد با جمهوری اسلامی درباره نحوه از سرگیری بازرسی‌ها از تأسیسات هسته‌ای که هدف حمله آمریکا و اسرائیل قرار گرفتند نباید ماه‌ها طول بکشه. رافائل گروسی در گفتگویی با رویترز خواهان دستیابی به توافقی هرچه سریعتر حتی در هفته‌های جاری شده. گروسی گفته از زمان حملات اسرائیل و آمریکا به سایت‌های غنیسازی ایران آژانس هیچ اطلاعاتی درباره وضعیت یا محل ذخایر اورانیوم غنی شده این کشور دریافت نکرده. در همین حال آژانس بین‌المللی انرژی اتمی 2 گزارش فصلی تازه درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی را به کشورهای عضو ارسال کرده. گزارش‌هایی که نشون میده ذخایر اورانیوم تهران با غنای تا 60% نزدیک به سطح مورد نیاز برای ساخت سلاح هسته‌ای اندکی پیش از حملات اسرائیل افزایش یافته بودند. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به ما پیوسته. مریم، آنچه که آقای گروسی در گفتگو با رویترز داره میگه تصویر بسیار تیره و تاریکی از وضعیت فعلی آژانس با تهران رو نشون میده. و توضیحات بسیار مهمی هم داره فرداد. در 2 گزارشی که امروز چهارشنبه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به کشورهای عضو شورای حکام ارائه داده گفته شده که جمهوری اسلامی مقدار اورانیوم با غنای 60% رو چند روز یا چند هفته قبل از حملات اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای بیشتر کرده بود. بر اساس گزارش اولی که ارائه شده تا تاریخ 23 خرداد، یعنی همون روزی که اسرائیل حملات خودش رو آغاز کرد، ذخایر اورانیوم ایران به 9874 کیلوگرم رسیده بود، افزایش معادل با 627 کیلوگرم نسبت به گزارش قبلی آژانس. و ذخایر اورانیوم غنی شده هم که تا سطح 60% هست نزدیک به 45 کیلوگرم برآورد شده که رقمی هستش که ظرفیت تولید دست کم 10 بمب هسته‌ای رو داره نسبت به این گزارشی که خود آژانس منتشر کرده. در مقابل ذخایر 20% هم گفته شده که به 184 کیلوگرم کاهش یافته، اما همچنان در سطح حساسی قرار داره. آژانس یادآوری کرده که تنها 42 گرم اورانیوم 60% در صورت غنیسازی بیشتر برای ساخت یک سلاح هسته‌ای کافیه. این گزارش همچنین یک بار دیگه به 3 مکان مشکوک از جمله لویزان، شیان، ورامین و مریوان اشاره میکنه. این 3 مکان بخشی از یک برنامه مخفی هسته‌ای بودن که هدفش میتونسته تحقیق یا حتی آماده سازی برای ساخت سلاح هسته‌ای باشه. برنامه‌ای که جمهوری اسلامی هیچ وقت رسما به آژانس اعلام نکرده بود. دومین گزارش آژانس هم بر سر اختلافات تهران و آژانس متمرکزه. در این گزارش آمده که تا زمانی که اجرای کامل اقدامات پادمانی از سر گرفته نشه، آژانس قادر نخواهد بود که هیچ نتیجه یا اطمینانی درباره وضعیت برنامه هسته‌ای ایران ارائه کنه. اظهارات گروسی در همین مورد رو بشنویم. Everybody agrees that the capacity to produce همه توافق دارند که ایران همچنان توانایی تولید سانتریفیوژهای بیشتر را به میزان قابل توجهی دارد. ما باید به سایت‌ها دسترسی پیدا کنیم. بدون بازرسی هر چیزی فقط گمان زنی است. آنها باید مشخص کنند مواد هسته‌ای کجاست، چون این مواد تحت نظارت آژانس هستند.
ایران اصل بازرسی را رد نکرده، اما نگرانی‌های امنیت ملی و سیستم جدیدی که راه اندازی کردند را مطرح کردند. ما به ایران یادآوری کرده ایم که قوانین داخلیشان برای آنها تعهد ایجاد می‌کند، نه برای آژانس. حالا باید راهی پیدا کنیم که به توافق برسیم. برخی تحرکات در اطراف سایت‌ها دیده‌ایم، ولی نه خیلی زیاد. فردا رافائل گروسی هشدار داده که مذاکرات با جمهوری اسلامی برای از سرگیری بازرسیان نباید ماه‌ها طول بکشه و تاکید کرده که توافق باید در همین هفته نهایی بشه. او گفته آژانس از زمان حملات اسرائیل هیچ اطلاعاتی درباره وضعیت ذخایر اورانیوم جمهوری اسلامی دریافت نکرده و نمیتوان بیش از یک ماه بدون راستی آزمایی گذروند. انتشار این دو گزارش برای 35 کشور عضو شورای حکام اهمیت حیاتی داره فردا، چرا که اونها باید تصمیم بگیرن که در قبال افزایش ذخایر اورانیوم جمهوری اسلامی چه واکنشی باید نشون بدن و این دو گزارش همزمان با آغاز روند فعالسازی مکانیزم ماشه اینجا در مقر سازمان ملل خیلی میتونه مهم باشه. یکی از مهمترین شرایطی که اعضای کشورهای اروپایی برای جمهوری اسلامی تعیین کردن در 30 روز روند فعال سازی مکانیزم ماشه همین هستش که باید آژانس دسترسی به سایت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی مخصوصاً اون 3 سایت مهم رو پیدا بکنه. اگر جمهوری اسلامی باز هم این دسترسی رو برای آژانس بین‌المللی اتمی و بازرسانش نده، مطمئناً میتونه این روند مکانیزم ماشه رو برای کشورهای اروپایی اینجا در مقر سازمان ملل آسان‌تر بکنه و با اینکه 5 روز میگذره از آغاز روند فعالسازی مکانیزم باشه، ما همچنان مواضع جمهوری اسلامی رو به شکل قبلی و قدیمی شاهد هستیم و به نظر نمیرسه به گفته دیپلمات‌ها که این مواضع تغییری بکنه در هفته‌های پیش رو. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک با ما. بر اساس تصاویر ماهواره‌ای جدید، جمهوری اسلامی تحرکات تازه‌ای در تأسیسات نتنز انجام داده. بر اساس این تصاویر که دیوید آلبرایت، بازرس پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی منتشر کرده، جمهوری اسلامی هفته پیش تجهیزات گرمایشی، سرمایشی و تهویه مطبوع را از سایت نتنز خارج کرده. همکارم آرش علایی از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، چه می‌دونیم در مورد دلیل این خروج تجهیزات سرمایه و گرمایی از داخل تأسیسات نتنز؟ خب همونجور که تو اشاره کردی، دیوید آلبرایت که از بازرسان اسبق سازمان ملل متحد هست، یکی از محققین ارشد و برجسته در مورد تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی و برنامه هسته‌ای این کشور هست و ایشون در حساب اکس خودش چندین عکس ماهواره‌ای رو منتشر کرد که نشان می‌دهد که بخشای از تأسیسات سیستم‌های هوا، مخصوصا تهویه هوا، حالا چه اونایی که خنک کننده هستن، چه اونایی که سیستم گرمایشی هستن، چه چیلرها، چه اون بخشی که بهش میگن اچوک، از نتنز داره خارج میشود و این رو آقای آلبرایت خودش توضیح داده است. گفته است این سیستم های گرمایشی سرمایشی مثل قلب میمونه کاربردشون برای بدن در مورد این سانتریفیوژ ها، به خاطر که اگر وجود نداشته باشن اون تهویه هوا صورت نگیرد. این بانکر هایی که جمهوری اسلامی ساخته است، تأسیساتی که زیر خاک هستند، بعضا 10 متر شاید 100 متر زیر خاک، زیر عمق خاک هستند، بدون داشتن این سیستم های گرمایشی و سرمایشی نه محققین میتونن برن اون تو، نه مهندسین میتونن برن اون تو و نمیشود این سانتریفیوژ هایی که بعضا باید چندین هزار دور در دقیقه به دور خودشون بچرخن رو خنک کرد. بنابراین این گزارش میگوید جمهوری اسلامی به مثابه این که انگار واقعا منتظر این هستن که ضربه دیگری دریافت بکنن، دارن این سیستم ها رو از نتنز خارج میکنن. نشریه اسرائیل هیوم هم یک تیتری زده است و گفته است آیا تهران خودش رو برای ضربه بعدی آماده میکند. با اشاره به همین عکس ها گفته است این نشانه ضعف جمهوری اسلامی است، نشان میدهد که جمهوری اسلامی داره آماده میشه برای اینکه ضربه دیگری دریافت بکنه
و قبل از اینکه این ضربه کاری رو دریافت بکنه فرداد داره سعی میکنه مثل یک بازیگر شطرنجی که مهره‌های خودش رو از دست داده، مهره‌های ارزشمند خودش رو از محلکه بیرون ببره و سعی کنه حالت تدافعی به خودش بگیره. حالا اینکه چقدر جمهوری اسلامی میتواند در این کار موفق باشد، چقدر میتواند این تأسیساتی که فعلا اونجا بعضیاشون زیر آوار هستند و همجور که در گزارش مریم هم شنیدیم هنوز اون بازرسان آژانس نتونستن دسترسی پیدا بکنن به خیلی از این تأسیسات. باید دید آیا جمهوری اسلامی میتونه با این حرکت این تأسیسات رو از گزند حملاتی دیگر از طرف آمریکا و اسرائیل مصون بداره یا خیر؟ آرش، پیش از تو داشتم با مریم صحبت میکردم در مورد این مصاحبه آقای رافائل گروسی. او میگه که زمان برای مذاکره نمیتونه ماها طول بکشه. حتی حرف از این میزنه که در همین هفته جاری باید به نتیجه‌ای برسه. این هشداری که او در مورد محدود بودن زمان مذاکرات میده چه معنایی داره به خصوص در کانتکست تهدیدات ایالات متحده و اسرائیل علیه ایران؟ ببین اون به یه بخشش اینجوری که شما میگید به کانتکست امریکا و اسرائیل برمیگرده و یک بخشیش به کانتکستی که اتفاقاتی که در داخل ایران میفته. یعنی مجلس شورای اسلامی در ایران قانونی تصویب کرده است که حالا دیگر هر گونه بازرسی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی منوط است به اجازه شورای عالی امنیت ملی. یعنی جمهوری اسلامی سعی کرده است یک بافر سیاسی به وجود بیاورد، یک حرکتی بکند که یک مرحله سیاسی دیگر، یک مرحله بوروکراتیک دیگر به کار بازرسان آژانس اضافه بشود. حالا اگر درخواست میدن باید برد یه آژانس دیگری و یک جوری وقت بکشد. جمهوری اسلامی واضحاً از زمان اول کار آقای ترامپ، هر کارشناسی که شما باهاش صحبت بکنید میگوید سیاست جمهوری اسلامی کشتن وقت است، منتظر بشوند آقای ترامپ برود و رئیس جمهوری بعدی بیاید، شاید از این ستون با آن ستون فرج شود. ولی آقای گروسی در این مصاحبه در واقع به زبان دیپلماتیک دارد میگوید این مرحله، این بوروکراسی اضافی میتواند به ضرر جمهوری اسلامی تمام شود. مهلت دارد از اون چیزی که آمریکایی ها میخواهند، اون چیزی که اروپایی ها میخواهند، مهلت مکانیسم ماشه دارد به سر میرسد. آقای گروسی میگوید یک هفته وقت وجود دارد برای رسیدن به توافق و باید سریعا درها باز بشود برای اینکه بازرسان آژانس برگردند. اگر برنگردند عواقبش متوجه خود جمهوری اسلامی خواهد بود. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از کاخ سفید با ما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، وقتی حرفای آقای گروسی رو میذارید در کنار این گزارش آقای آلبرایت که ایران بعضی از تجهیزات رو از داخل تاسیسات نتنز خارج کرده، چه تصویری به ما میده در مورد هفته‌های پیش رو؟ با سلام خدمت شما آقای فرزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون اینترنشنال. به نظر میرسه که خب ایران هنوز در ارزیابیش از موقعیت و تصمیم گیری در مورد چه راهبردی رو باید انتخاب کنه و نحوه اجرای اون راهبرد توی بلوک قدرت به یک نتیجه جمع‌بندی نهایی نرسیده. یعنی اینی که یک تعامل کامل میخواد یا یک تقابل کامل، چون راه حل وسط عملاً به نظر من امکان ناپذیره. بنابراین اون چیزی که داره انجام میشه به نظر میرسه که پیش‌بینی‌ها بر مبنای این است که ممکنه به هر حال اسرائیل حمله کنه. این یه نکته. و نکته دوم این است که حاکمیت اون موقع چه واکنشی نشون بده در مورد این حمله‌ای که ممکنه اتفاق بیفته. ابعاد حمله معلوم نیست. اسرائیل میتونه یک حمله کوتاه بکنه، یعنی به نهادهای سیاسی حمله کنه، یا بخشای نظامی یا یه بخش هسته‌ای خاص بخواد حمله کنه برای که فکر کنه مأموریتی که فکر می‌کرده باید انجام بشه، یا حتی به عنوان سیگنال محسوبش کنید که گامی است که در دور بعدی میخواد انجام بگیره. به هر حال اون چیزی که مهم است این است که من فکر میکنم ارزیابی حاکمیت این است که احتمال حمله اسرائیل زیاده و منتظرن که ببینن که شرایط چه پیش خواهد اومد. اینم به خصوص قبل از سفر آقای پزشکیان به نیویورک، چون ممکنه به هر حال در نیویورک تا قبل از نیویورک راهبردها ممکنه تغییر کنه و حتی ممکنه پیشنهادایی شده که مثلا آقای مکرون واسطه بشه، ملاقاتایی صورت بگیره. حالا باید دید که کدومش اتفاق میفته. در صورت برخورد احتمالاً بالاخره یک نقشه راهی ترسیم کردن دیگه، نه؟ چطور میشه دریافت کرد اون رو؟ چه
چه سناریویی به نظرتون جلوی پای جمهوری اسلامی است اگر یک برخورد جدی دیگر صورت بگیره؟ ببینید، اگه نقشه را به این معنی باشه، اگه تقابل کامل بره، تقابل تمام عیار بره، یا این دو تا واکنش میتونن انجام بدن. واکنشی که سعی کنن سطح تقابل رو به جایی نرسونن که اسرائیل ادامه بده، یا برن به سمت بازی مرگ. خب طبیعتا انتخاب گزینه دوم که شامل حمله به تأسیسات نفتی منطقه، پایگاه‌های آمریکایی در منطقه، بستن خلیج فارس، تنگه هرمز و حمله به اسرائیل به طور نامحدود، یعنی هر جایی که دستشون میرسه، این خب واکنشی که به دنبال خواهد داشت واکنش بسیار طوفانی خواهد بود و هم حاکمیت حتما بعید میدونم بتونه ادامه کار بده و هم کشور با یک موقعیت بسیار دشواری روبرو خواهد شد. ولی در گزینه اول ممکنه واکنش‌هایی نشون بدن برای که بگن ما بالاخره تونستیم ضربه رو دفع کنیم. بستگی داره که موقع اسرائیل بخواد ادامه بده یا اسرائیل متوقف بشه. بعید میدونم آمریکایی‌ها در این موقعیت بخوان وارد یک جنگ همه جانبه بشن، برای اینکه اون خطرات مسئله هسته‌ای عملاً کنار گذاشته شده. اسرائیل هم موقع وقت ترجیح میده بره به سمت، اگه آمریکا نیاد، ترجیح میده به سمت همین سیاست آسمان بی‌دفاع و هر مدتی که احساس کنه که میتونه ضربه بزنه همین رو انجام بده. از اون برم خب فشار اقتصادی، اونا معتقدن همین فشار اقتصادی میتونه حاکمیت رو با بحران‌های بیشتری روبرو کنه تا درگیری نظامی. به خاطر همین هم بخشی از بلوک قدرت معتقدن ما باید بریم به سمت اقدامات پیش دستانه قبل از اینکه حاکمیت به خاطر فشار اقتصادی از پا در بیاد. اون چیزی رو که به عنوان بازی مرگ توصیف کردید که جمهوری اسلامی دیگه کامل بزنه زیر میز و کل منطقه رو به آشوب بکشه، آیا فکر میکنید ممکنه اون رو به عنوان یک کارت تهدید مکاتبه کرده باشن با طرفای آمریکایی و اگر اینطور باشه آیا اون میتونه ممانعت ایجاد بکنه از یک رویارویی دوباره از سمت اسرائیل و آمریکا؟ ببینید، آقای عراقچی در سفر اولش که قبل از حمله اسرائیل به طور ضمنی به کشور عرب گفته بودند که اگر ما مورد حمله قرار بگیریم و به طور جدی آسیب ببینیم، این آسیب به قول معروف به همه خواهد رسید. ولی اینی که حالا این در این لولی که من گفتم بخواد انجام بشه، من بعید میدونم که حاکمیت هنوز به یه تصمیم نهایی گرفته باشه. خیلی کار پرخطری است و نه به گروه خونی روحانیت میخوره که معمولاً یه بخشی از محافظه‌کاری دارن، نه به تکنوکرات‌های درون حاکمیت میخوره و گروه‌های تندرویی که طرفدار این ایده هستن خودشون هم میدونن که همچین ایده‌ای نه حمایت اجتماعی داره، نه حمایت تو بلوک قدرت اکثریت. در نتیجه بعید میدونم این کار اتفاق بیفته. اما در یه موقعیتی که حاکمیت دچار تشتت بشه و قدرت مدیریت نظامی از دست بره، وقت ممکنه بخش‌های از بلوک نظامی خودسرانه این کارو بکنن. ولی در مجموع من بعید میدونم این گزینه دوم انتخاب کنن. من برداشتم اینه که این کار انجام نمیدن، هرچند که فشار درون بلوک قدرت زیاده برای تعامل کامل. صحبت‌های آقای دکتر جواد فریدزاده که گفت ایران در حالت بی‌دولتیه و چند تا پیشنهاد کرد، از این بابت مهم بود که خب یه آدمی است که هم با آقای خامنه‌ای نزدیکه، هم با آقای خاتمی و رئیس مرکز گفتگوهای تمدن‌های کشور بوده. در نتیجه اون حرفش این بود که یک، بایستی وضعیت اضطراری اعلام بشه، دوم اینی که گفت که بایستی مجلس تعلیق بشه، سوم اینی که نهادهای موازی تعلیق بشه، امامان جمعه در مورد سیاست صحبت نکنن و سه تا پیشنهاد هم در سیاست خارجی مطرح کرد که بس تعامل کامله. یک، ترک منازعه با اسرائیل امضا بشه، دوم مسئله هسته‌ای وارد گفتگو بشه، این که ما گفتگو نمی‌کنیم غلطه، احتمالاً همون پیشنهاد تعلیق، و از همه مهمتر پیشنهاد کرده بود که از طریق آقای مکرون یک میانجیگری برای سفر آقای پزشکیان به آمریکا فراهم بشه و اصل حرفش هم این بود که یک شجاعت برای صلح مهمتر از جنگه و ایران برای ایرانیان باید بماند.
و این مهمتر از هر چیزی است. بنابراین شعارهای دینی، مذهبی، شیعه، همه اینا موقعی معنی پیدا میکنه که ایران و ایرانیان بمانند. با این دستفرمون در حالت بی‌دولتی ممکن است نه ایران نه از تاک نشاند نه از تاک نشاند، یعنی نه ایران بمانه و نه ایرانیان و کشور به دچار نابودی بشه، اونم با این فشل بودن وضع که در وضعیت بی‌دولتی ما داریم به سر میبریم. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. مهدی کروبی از رهبران جنبش سبز با انتقاد از حاکمیت گفته مردم انقلاب نکردن که برده روحانیون و مسئولان بشن. او با خطرناک توصیف کردن وضعیت ایران تاکید کرده تنها راه برون رفت از بحران فعلی و برداشتن سایه تحریم و جنگ بازگشت به اراده مردم و مذاکره مستقیم با آمریکاست. محمد جواد اکبرین، روزنامه‌نگار و دینپژوه از لندن با ماست. آقای اکبرین، حرفا شاید 20 سال پیش خیلی معنای بیشتری میداد. الان در این شرایط ایران، در این شرایط خاص ایران، بعد از این جنگ 12 روزه، بعد از تمام این سرکوب‌هایی که صورت گرفته، چقدر حرف کروبی برش داره، چه در داخل حکومت چه حتی بین مخالفان؟ وقت شما بخیر. ببینید، اگر مخاطب آقای کروبی رو مثلا رهبر جمهوری اسلامی بدونیم، چون داره میگه که باید به خطاهای گذشته اعتراف کرد، باید وقتی مسیر رو اشتباه رفتید شجاعت پذیرش اشتباه داشته باشید، باید برگردید به مردم، مثلا مذاکره مستقیم با آمریکا بکنید، مردم برده ما نیستن. بسیار خوب. اگر مخاطب این حرفها رهبر جمهوری اسلامی باشه، بسیار حرفهای بیهوده است. یعنی حرف درسته اما به لحاظ مخاطب بیهوده است. چرا؟ به خاطر اینکه آقای کروبی از سال 1371 تا به امروز 15 نامه به علی خامنه‌ای نوشته. شما همون اولین نامه او در سال 71 رو که نگاه بکنید، جان کلامش همون چیزی است که امروز گفته. خب از سال 1371 تا امروز چند دهه گذشته، چقدر از این حرفا تأثیر گذاشته رو رهبر جمهوری اسلامی؟ نه تنها تأثیر نگذاشته، بلکه خود مهدی کروبی رو 15 سال به زندان خانگی فرستاده. پس اگر مخاطب رهبر جمهوری اسلامی یا به قصد تأثیرگذاری در رهبر جمهوری اسلامی گفته شده، کار بیهوده است. اما اگر مخاطبش مردم باشن به معنای عام کلمه، قاعدتا مردم از اینجایی که نامه آقای کروبی هست بسیار جلوتر هستند. به عبارت دیگه حتی تناقض‌هایی هم می‌بینن در آراء ایشون. مثلا ایشون میگن که سیاست‌های غلط و ماجراجویانه رو جمهوری اسلامی باید بگذاره کنار. درست؟ خود آقای کروبی در زمان جنگ 12 روزه تو نامه‌شون نوشته بودن که انقلاب اسلامی پرچمدار مبارزه با استکبار و صهیونیسم بود. خب همین سیاست‌های غلط و ماجراجویانه همون پرچمداری است و از همون پرچمداری شروع شد. کی به جمهوری اسلامی اجازه داد که پرچمدار مبارزه با استکبار و صهیونیسم بشه به قیمت از بین بردن ایران و سفره مردم و همه آنچه که در این سالها دیدیم؟ پس اگر مخاطب مردم نه تنها از محتوای اظهارات جناب آقای کروبی جلوترند، بلکه به خود ایشون هم نقد دارن که چرا شما حرفاتون منسجم نیست و متناقضه. مگر اینکه مخاطب ایشون یا هدف از اظهارات آرایش سیاسی و تأثیر بر آرایش سیاسی امروز ایران باشه. من معتقدم اگر این سومی باشه حرفهای خوبی است و تأثیر میذاره. چرا؟ به خاطر اینکه اصلاح طلبان هم جمهوری اسلامی تلاش کرد که دو دسته بشن، هم خودشون به دلیل پاره‌ای از منافع و مصالحشون چند دسته شدن و بعضیشون گفتن که ما کنار آقای کروبی میایستیم، نه کنار مهندس موسوی که خواستار تغییر اصل ساختار جمهوری اسلامی شده. ما کنار آقای کروبی میایستیم که مثلا با نظام، با حفظ ساختار نظام موافقه. این حرفا نشون میده که حتی به این لحاظ هم اون دسته از اصلاح طلبان که کنار آقای کروبی ایستادن هم حالا دارن حرفایی از اون میشنون که خروجیش چندان تفاوتی با حرفهای کسانی که مخالف اصل نظام هستن نداره. ممنونم از شما. محمد جواد اکبرین، روزنامه‌نگار و دینپژوه از لندن.
وزیر علوم و فناوری اسرائیل در مصاحبه با ایران اینترنشنال از حمایت اسرائیل از شاهزاده رضا پهلوی برای سرنگونی جمهوری اسلامی خبر داده و گفته از نظر اسرائیل ملت ایران از رضا پهلوی پشتیبانی می‌کنند. گیلا گملیل که عضو کابینه امنیتی اسرائیل هم هست، همزمان با سفر هیئت کارشناسی اعزامی از سوی شاهزاده رضا پهلوی به اسرائیل به بابک اسحاقی خبرنگار ما در اسرائیل گفته گرچه انتخاب با ملت ایرانه، ولی اسرائیل می‌بینه که ملت ایران به گفته او به رضا پهلوی باور دارند و از او حمایت می‌کنند. کامران خانسارینیان، نایب رئیس نفتی اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران، از واشنگتن با ما. آقای خانسارینیان، به گمانم در این حد حرفای این چنینی از یک مقام رسمی دولت اسرائیل که میتونه اتفاقا یکی از عوامل سرنگونی جمهوری اسلامی باشه، برای شاهزاده و تیم اطراف او از جمله احتمالاً کسانی مثل شما دلگرم کننده باید باشه. درود بر شما فردا جان و درود بر بینندگان شبکه ایران اینترنشنال. خب مهمترین چیز برای شاهزاده رضا پهلوی، مهمترین چیز برای هر رهبر سیاسی استقبال عموم کشور خودشه. شاهزاده رضا پهلوی نه میخوان و نه قبول میکنن که یک کشور دیگه و یا رهبران کشورهای دیگه او رو انتخاب بکنن برای یک پستی، یک مقامی، برای هیچ چیز دیگر. مهمترین چیز برای ایشون همون چیزیست که باید اهمیت داشته باشه، اون هم حمایت گسترده و کم سابقه مردم ایران از ایشونه. و فکر میکنم دلیلی که دولت اسرائیل اینجوری داره صحبت میکنه و اینجوری داره موضع‌گیری میکنه به خاطر همین است که اون استقبال، اون حمایت از ایشون رو میبینن. به هر حال همه ما شاهد این هستیم که اسرائیل چه نفوذی تونست کرده در داخل ایران از نظر امنیتی و غیره، و به هر حال اطلاعاتی که اونا به دست میارن این هستش که کسی که بالاترین حد استقبال و حمایت عمومی رو داره شاهزاده رضا پهلوی هستن و برای همین به این نتیجه رسیدن. و طبعا استقبال عظیمی از همیهنانمون برای ایشون دلگرم کننده است و اینه که دولت‌ها بالاخره دارن به این نتیجه میرسن، اون هم دلگرم کننده است. ولی اینه که دولت‌های خارجی بخوام بیان یکی رو برای آینده کشور یا برخلاف خواسته ایرانیان رو انتخاب کنن چیزی نیست که کسی رو قبول بکنه و دلیلی که اینا دارن این کارو میکنن این هستش که شاهد حمایت مردم از ایشون هستن و اون در واقع قبول کردن حمایت مردم از ایشون و اینکه مردم ایشون رو به عنوان آلترناتیو این نظام رو قبول دارن کار بسیار بسیار خوبی است از سوی دولت اسرائیل و به نظر من کاری است که دولت‌های دیگه هم میتونن بکنن اگر واقعا دنبال آلترناتیو به این نظام هستن. فرمودید که ایشون یا جریان همراه ایشون شاید خرسند نباشن از اینکه دولت خارجی بخواد کسی رو در ایران روی قدرت بنشونه، ولی در مورد فرانسه و بلژیک صحبت نمی‌کنیم، در مورد اسرائیل صحبت می‌کنیم که اگر تعارف رو کنار بذاریم الان با توجه به تنشی که با ایران داره احتمال بسیار زیادی وجود داره، نمیدونم چند درصد، ولی احتمال قابل توجهی وجود داره که به شکل نیابتی عامل سقوط جمهوری اسلامی بشه. آیا دارید میگید که اگر اسرائیل جمهوری اسلامی رو ساقط بکنه و بعد تحت شرایطی از شاهزاده رضا پهلوی دعوت بکنه او استقبال نخواهد کرد؟ خب اسرائیل در جایگاهی نیست که از ایشون دعوت بکنه که به کشور خودش برگرده. جمهوری اسلامی اگر برود آخر سر به دست مردم ایران میرود. درسته که اسرائیل خیلی کارا میتونه بکنه، خیلی کارا رو کرده که این راه رو ساده تر کرده برای مردم ایران. تضعیف کردن جمهوری اسلامی، تضعیف کردن نهادهای اطلاعاتیش، سپاه پاسداران، در واقع دستگاه سرکوب مردم ایران، این کارهایی که اسرائیل کرده خب راه رو نشون داده به مردم ایران که چگونه میتوانند از ضعیف بودن این نظام استفاده بکنند برای تعیین سرنوشت خودشون، برای بازپس گرفتن کشورشون، برای در یک زمانی اومدن به خیابون و انداختن جمهوری اسلامی. مردم ایران هستند که
هم در واقع سرنوشت جمهوری اسلامی تعیین خواهند کرد، هم دولت بعد از اون، هم رهبران ایران و یا رهبر ایران بعد از رفتن جمهوری اسلامی، نه کشورهای خارجی. کسی منکر این نیست که کشورهای خارجی میتونن کمک بکنن، اتفاقا از کمکشون استقبال میکنیم. هر ایرانی که دنبال ایرانی آزاد و آباد است باید استقبال کنه از اینه که کشورهای دیگه بیان و به مردم ایران کمک بکنن، ولی اسرائیل نمیخواد ایشون رو به ایران دعوت بکنه، نمیخواد رهبر آینده کشور رو انتخاب بکنه. اون انتخاب فقط و فقط با مردم ایران هست و فکر میکنم دلیلی که وزرای اسرائیل، رئیس جمهوری اسرائیل اینجوری هم با شاهزاده رضا پهلوی ملاقات میکنن، هم ازشون حمایت میکنن، هم تیمی از مشاورانشون به حضور میپذیرن، این هستش که میفهمن که شاهزاده رضا پهلوی تنها آلترناتیوی است به این نظام، نه چون خودشون میخوان یا چون خودشون ایشون رو انتخاب کردن، بلکه چون اکثریت مردم ایران دنبال این آلترناتیو هستند. آقای خانسارینی، خیلی روشنه که با ظرافت و اگر بتونم از این لفظ استفاده بکنم دیپلماتیک در عین حالی که استقبال میکنید از رویکرد دولت اسرائیل، اما محتاط هم هستید که بیش از اندازه شاهزاده رضا پهلوی و جریان او رو نزدیک به اسرائیل نشون ندید. ولی میدونید بهتر از من که به خصوص بعد از جنگ 12 روزه و نزدیکی که به خصوص در این 3 سال گذشته به وجود آمده، بسیاری شاهزاده رضا پهلوی و جریان نزدیک به او رو خیلی نزدیک به اسرائیل الان میبینن. از منظر روابط عمومی چقدر به نظرتون این سرمایه است یا میتونه یک تهدید باشه؟ چون میدونیم هستن کسانی که اپوزیسیون جمهوری اسلامی ان، مخالف جمهوری اسلامی ان، خواهان سرنگونیشونن، ولی خیلی دل خوشی هم از اسرائیل ندارن. ببینید، وقتی درباره اسرائیل داریم صحبت میکنیم و رفتار دولتش، باید تعارف رو بذاریم کنار. کمتر دولتی پیدا میشه، کمتر کشوری پیدا میشه که حقیقت و واقعیت جمهوری اسلامی رو متوجه شده و پذیرفت. اینه که یک رژیمی داریم در ایران که در واقع یک رژیم غاصبه که مردمش هر روز میکشه، شکنجه میکنه، میفرسته زندان، زنان رو اذیت میکنه، اقلیت‌های دینی رو میفرسته زندان، خونه‌شون رو مصادره میکنه. کمتر دولتی در جهان شما پیدا میکنید که این واقعیت رو پذیرفته و حاضر یک کاری رو بکنه. اسرائیل واقعیت، حقیقت و دی ان ای جمهوری اسلامی رو درست شناخت، در صورتی که خیلی از کشورهای اروپایی همچنان دنبال مماشات با این رژیم هستند، همچنان دنبال این هستند که یکی از توی نظام پیدا بشه که بخواد یه اصلاحاتی رو به وجود بیارن. اسرائیل میدونه که با چه موجودیتی مواجهه، چون جمهوری اسلامی خطر بزرگی است برای اسرائیل و اینه که اسرائیل حاضره از مردم ایران حمایت بکنه، حاضر اون آلترناتیو که مردم ایران در اکثریتشون قبول دارن رو به عنوان آلترناتیو به این نظام هم قبول بکنه. نشون میده که درسته که یه سری ممکنه از اسرائیل خوششون نیاد، ولی بین این همه کشور در سطح بین المللی اسرائیل تنها کشوری است که واقعا برادریش رو با مردم ایران نشون داده، ثابت کرده و نشون داده که حاضر رژیم رو تضعیف بکنه و از مردم حمایت بکنه. بنابراین کسایی که با این کشور مشکل دارن، فکر کنم مشکلشون یک چیزی دیگری است، ولی اگر واقع بینانه به قضیه نگاه بکنیم، اسرائیل کشوری است که بخواد جمهوری اسلامی رو دیگر نباشه و مردم خودشون بتونن تعیین سرنوشت خودشون تعیین بکنن و دوباره کشوری آزاد و آباد باشن و کمتر کشوری شما پیدا میکنید که با صراحت حاضر اینجوری صحبت بکنه و اینجوری نه فقط صحبت بکنه بلکه عمل بکنه. ممنونم از شما. کامران خانسارینیان، نایب رئیس نوفتی، اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران از واشنگتن دی سی. عفو بین‌الملل و دیدبان حقوق بشر سرکوب گسترده شهروندان در ایران به بهانه امنیت ملی بعد از جنگ 12 روزه با اسرائیل رو محکوم کردند. بر اساس بیانیه این دو سازمان، عوامل جمهوری اسلامی از 23 خرداد تا به حال با راه انداختن موجی هولناک از سرکوب بیش از 20,000 نفر از جمله منتقدان و اتباع خارجی رو بازداشت کردند. این دو نهاد خواستار اقدام فوری جامعه جهانی برای پاسخگو کردن جمهوری اسلامی شدند.
رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از تورنتو با ماست. خانم بحرینی، بیشتر به ما بگید در مورد یافته‌هاتون چقدر باعث نگرانی است و اگر اجازه داشته باشم اینو هم اضافه بکنم که فقط بازداشتی‌ها هم نیستن. می‌دونیم که سیل زیادی از به خصوص شهروندان افغان تبار رو از ایران در این مدت اخراج کردن. با سلام شما و بینندگان عزیز، ماشین سرکوب جمهوری اسلامی ایران همواره بی‌وقفه عمل میکنه، اما از زمان جنگ ایران و اسرائیل ما شاهد وخیم‌تر شدن وضعیت حقوق بشر در ابعاد مختلف هستیم. همونطور که شما اشاره کردین، به گفته خود مقامات بیش از 20,000 نفر ظرف این 2 ماه گذشته بازداشت شدند که شامل روزنامه‌نگاران، مدافعان حقوق بشر، خانواده‌های جانباختگان اعتراضات سراسری، اتباع افغانستان و سایر اتباع خارجی و همینطور کاربران شبکه‌های اجتماعی میشه. به علاوه ما شاهد این هستیم که به ویژه اقلیت‌های تحت ستم، هم اقلیت‌های مذهبی مثل بهائیان، مسیحیان و یهودیان مورد تشدید این سرکوب‌ها و بازداشت‌ها قرار گرفتن و هم اقلیت‌های بلوچ، کرد و عرب. بر اساس آماری که گروه‌های حقوق بشری مختلف ارائه دادن، مثلا در استان‌های کرمانشاه و خوزستان و کردستان ما شاهد بازداشت چند صد نفر از این اقلیت‌ها بودیم. به علاوه در مورد اقلیت بهایی به طور مشخص بازداشت‌های گسترده و بازجویی‌های همراه با خشونت صورت گرفتن و مصادره اموال اونها، پلم کردن محل کسب و کار اونها تحت این عناوین کاملا دروغین که همکاری میکنن با موساد و اسرائیل شدت گرفته. حتی نماینده مجلس جمهوری اسلامی هم تایید کرده که چندین نفر از اقلیت یهودی بازداشت شدن و مجددا مورد اتهام‌های بی اساس ارتباط با اسرائیل قرار گرفتن و دست کم 53 فرد مسیحی هم بازداشت شدن. علاوه بر این بازداشت‌های گسترده ما شاهد اظهارات بسیار نگران کننده و وحشت‌آور از سوی رئیس قوه قضاییه و سایر مقامات کشور هستیم که خواهان محاکمه‌ها و اعدام‌های شتاب زده هستند و همینطور قانونی که از سوی مجلس تصویب شده و در مراحل نهایی تاییدش از سوی شورای نگهبان که دامنه اتهام‌های مشمول مجازات اعدام رو گسترده کرده و بر علاوه بر همه اینها ایستهای بازرسی که در جریان اونها نه تنها رفتارهای خشونت آمیز و بازرسی‌های غیرقانونی صورت میگیره، بلکه تیراندازی‌های کاملا غیرقانونی به سمت خودروها صورت گرفته که دست کم در 2 مورد در همدان و استان مرکزی در شهر خمین موجب مرگ اعضای مختلف چندین خانواده شده و به خصوص یک دختر 3 ساله و این تیراندازی ها در حالی صورت گرفته که هیچ گونه شواهدی وجود نداشته که این افراد خطری رو متوجه نیروهای امنیتی یا کسان دیگری کرده بودند و ماموران به طور غیر قانونی موجب این مرگ‌های بسیار ناراحت کننده شدند و مطابق معمول هم هیچ گونه پاسخگویی صورت نمیگیره و مردم ایران در حالی که همچنان درگیر عواقب ویرانگر این جنگ صورت گرفته هستند باید با این موج سرکوب‌ها هم روبرو باشن. ممنونم از شما. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از تورنتو. ممنون از شما. چین با برگزاری رژه نظامی به مناسبت 80مین سالگرد پایان جنگ جهانی دوم قدرت نظامیش رو به نمایش گذاشته تا نفوذش رو در صحنه جهانی تقویت کنه. شی جین پینگ رئیس جمهوری چین در این مراسم گفته از زمان به قدرت رسیدن در سال 2012 تلاش کرده تا چین رو به کشوری تبدیل کنه که نه تنها مورد تهدید قرار نگیره بلکه به اندازه کافی قدرتمند باشه تا در برابر قدرت‌های خارجی هم بایسته. همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، تقریبا همه شبکه‌های خبری آمریکایی و بین‌المللی رو که در این 1-2 روز گذشته می‌دیدم یا در مورد همین نشست اجلاس شانگهای صحبت می‌کردن و به خصوص در این 24 ساعت گذشته در مورد این رژه نظامی چین که همه رو متأثر کرده که چه نمایشی رو پکن برای جهان به اجرا گذاشته.
همینطور فرداد، خیلی از رسانه ها، اونهایی که حالا چپ‌تر هستن، که از این رژه نظامی و از این نشست شانگهای به عنوان پایان نظم نوین آمریکا به رهبری آمریکا نام بردن. حالا اونهایی که این مقدار معتدل‌تر بودن عناوین رقیق‌تری براش تلفظ کردن، اما با این حال باز هم در صدر مطبوعات بوده. خصوصا رژه امروز 50,000 نفر بیننده داشته این رژه در مکان. بیش از 20 رهبر کشورهای جهان به شمول آقای پزشکیان رئیس جمهور ایران در اونجا حاضر بودن و از چیزهایی که نشون دادن، فناوری‌های نظامیشون در واقع همه جامعه جهانی رو به نوعی در بحت فرو برده. اینها از موشک‌های قاره‌پیمایی رونمایی کردن که قابلیت اصابت به هر نقطه از خاک ایالات متحده آمریکا رو به طور مستقیم از چین داره، و یا یک سری سامانه‌های لیزری که در واقع بالای تانک‌ها قرار میگیره و میگه در لحظه قابلیت کور کردن چشم طرف دشمن رو داره، و یک سری قابلیت‌های بسیار نظامی پیچیده‌ای که خیلی از تحلیلگران میگن در مقایسه با رژه نظامی که 10 سال پیش چینی‌ها برگزار کردن یک صعود گسترده فناوری بود. اگرچه میگن هنوز آمریکا جلو هست حتی بعد از این رژه نظامی از نظر فناوری و توسعه فناوری نظامی، اما با این حال حاکی از یک پیشرفت شگرف در صنعت نظامی چینی هست که همه به عنوان کشوری میشناسنش که در طول 40 سال گذشته وارد هیچ درگیری نظامی نشده و عموما اولویتش رو اولویت اقتصادی گذاشته بود. اما به نظر میرسه به نوعی یک چرخش در دیپلماسی چینی ها هم هست. شاید بخوان به رویکرد سخت‌تر در روی نظام سیاست بین‌الملل بیشتر رو بیارن. این صحبتی که تحلیلگران مطرح میکنن، خیلی هم میگن بیشتر شبیه یک ویترین نظامی بود. در واقع اونها در تلاش هستن که به فروش بگذارن این تجهیزات نظامی خودشون. اما واکنش آقای ترامپ هم خیلی جالب بود. از صبح امروز آقای ترامپ حداقل 3 بار واکنش نشون داد به این رژه نظامی. اول که به شدت ناراحت بود، یک پستی رو منتشر کرد، اونها رو به توطئه متهم کرد. این واکنشش به سخره گرفته شد توسط روسی‌ها و خیلی از مطبوعات چپ آمریکا هم اون رو به چشم سخره گرفتن. اما خب آقای لینزی گراهام اینجا در کنگره طرفداری کرد، همون تئوری رو مطرح کرد که اینها به دنبال توطئه علیه آمریکا هستن با این رژه نظامی. بعد از اون در یک مصاحبه تلویزیونی و بعد از اون در نشست مطبوعاتی که در کاخ سفید بود، یک مقدار آقای ترامپ مواضع خودش رو نرم‌تر کرد. گفت اینها تا دیروز دوستان ما بودن، حالا ببینیم از این به بعد چقدر دوست ما خواهند ماند. با این حال ابراز دلخوری کرد، گفت ما از این ناراحتیم که چینی‌ها نقش ما رو در پایان جنگ جهانی نادیده گرفتن یا کم شمردن و از این دست دلخوری‌هایی که توسط ترامپ در مطبوعات آمریکا بسیار بازتاب داشته. اما خیلی ها میگن دلخوری اصلی آقای ترامپ برمیگرده به عملکرد پوتین. میدونیم که آقای پوتین لیموزین شخصی $500,000 خودش رو با خودش برده چین و از صبح امروز سواری میده به رهبران کشورهای مختلف جهان. مثلا آقای نارندرا مودی رو سوار کرده، رهبر کره شمالی رو سوار کرده. میگن همین که آقای مودی رو داخل ماشینش برده 45 دقیقه با آقای مودی در داخل خودروی خودش در حال مذاکره بوده، وقتی که همه رهبرهای دیگه منتظر بودن. خیلی هم بازتاب پیدا کرده اینهایی که سوار خودروی آقای پوتین شدن، خصوصا در مطبوعات روسیه بسیار بازتاب داده شده. و از طرف دیگه می‌دونیم از وقتی که آقای پوتین پاش رو در چین گذاشته صحبت‌هایی رو مطرح می‌کنه کاملا مغایر هست با ارزش‌هایی که آقای ترامپ اینجا در فرش سرخی که برای پوتین حدوداً 3 هفته پیش پهن کرد خواهانش بود. آقای پوتین همون صحبت‌ها و مواضع روز اول جنگ خودش رو به طور مکرر بیان کرده و 2.5 ساعت مکالمه رو در رو و جلسه خصوصی داشته با رهبر کره شمالی. می‌دونیم که کره شمالی گفته میشه در طول سالهای جنگ حداقل 4,000 نفر کشته داده در خط مقدم جنگ بین روسیه و اوکراین. و این دست سیاست‌هایی که به نظر میرسه حتی اگر به گفته مطبوعات آمریکا این رژه نظامی و این نشست بی سابقه شانگهای پایان نظم آمریکا نباشه، حداقل پایان در واقع شعار موفقیت دیپلماسی آقای ترامپ است. ممنونم از تو. مرضیه حسینی همکارم در کنگره آمریکا. چون حرف این رژه شد، اجازه بدید در پایان برنامه بخش کوتاهی از این مراسم رو هم با هم ببینیم. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. 11 شب با بخش دوم برنامه همراه شما خواهم بود.